از آکاشیک که رد بشیم سری میزنیم به یک افسانه باستانی. آگارتا، یک شهر زیرزمینی با موجوداتی که از تمدن‌های فراتر از بشر هستند. در باور بعضی مکاتب این تمدن زیرزمینی مثل لموریا، پلدیان‌ها و غیره با شبکه کریستالی کره زمین مرتبطن و شاید بخش از اطلاعات آکاشیک توی این شبکه‌های انرژی ذخیره یا منتقل میشه. ایده شبکه کریستالی در واقع همه اتفاقات و آگاهی زمین به صورت انرژی و کدهای اطلاعاتی هست. توی کریستال‌های عظیم یا تونل‌های انرژی ثبت شده که محققان معنوی اعتقاد دارن آدمای خاص یا حتی تمدن‌های فرازمینی بهشون دسترسی دارن. توی فیلم‌های ایندیانا جونز and the Kingdom of the Crystal Skull، Journey to the Center of the Earth، The Lost City of Z، اینا همه مفهوم شهر گم شده رو دارن. شبکه‌های زیرزمینی و انتقال دانش باستانی از طریق زمین توی این فیلم‌ها بارها تکرار شده. در باورهای مدرن تر چیزی به نام ژن ماورایی وجود داره. اکسترا دیمنشنال ژن یا DNA آگاهی هم مطرح شده. گفته میشه بعضی از انسان‌ها از طریق این ژن توان دسترسی به آرشیو آکاشیک، تلپاتی، سفر در زمان یا حتی دگرگونی انرژی فضا رو دارن. تو داستان‌های متافیزیکی اغلب قهرمان‌ها مثل همونایی که تو فیلم‌های خاص کار شگفت‌انگیز انجام میدن، تجسم همین دسترسی و قدرتن. نمونه بارز این ایده رو تو آثاری مثل لوسی میتونیم ببینیم که قدرت مغز انسان رو به نمایش میذاره، یا حتی سریال ابرقهرمانی مدرن. یکی از محورهای اصلی متافیزیک اینه: ما فقط قربانی گذشته یا کارمای اجدادمون نیستیم. اگه به انرژی ذخیره شده توی آکاشیک دسترسی پیدا کنیم، چه با مراقبه، چه با خودکاوی یا حتی الهام هنری، میتونیم عقده‌ها و سوگندهای حل نشده رو متحول بکنیم، مشکلات تکرار شونده رو شفا بدیم و به آگاهی و آزادی بیشتر برسیم. از نگاه فیلم و سریال تا عرفان و علوم نوظهور یک دعوت جدی هستش برای بازاندیشی درباره واقعیت، خاطره و اثر هر لحظه زندگی. شاید ما هم مثل شخصیت سینمای بزرگ یک کد کوچیکی توی این آرشیو عظیم کیهانی داشته باشیم. در نهایت این تو هستی که تصمیم میگیری چه چیزی رو از گذشته تغییر بدی و چه تجربیاتی رو دوباره بنویسی. اگه به سراغ قصه های قدیمی ملل مختلف بری، همیشه یک نقطه تاریک و رازآلود پیدا می‌کنی، جایی که مردم باور داشتن دنیای پنهان زیر پای ما وجود داره. آگارتا رو در واقع شهر افسانه‌ای و اسرارآمیز زیرزمینی میدونن که ریشش از شرق یعنی هند و تبت شروع میشه. واژه آگارتا تو بعضی از متون بودایی و هندو هم اومده، جایی شبیه به بهشت زمینی، یعنی جایی به شدت دور از دسترس اما واقعاً زیر زمین. تو غرب هم اسم آگارتا رو از قرن 19 بیشتر میشنویم، جایی که نویسنده‌هایی مثل لیتن یا ساندرسون سعی میکنن این افسانه ها رو با داستان علمی تخیلی ترکیب کنن و یک هزار توی عجیب خلق کنن. آگارتا جایی بین واقعیت و افسانه، همون دنیایی که تو خیلی از فیلم‌ها مثل Journey to the Center of the Earth انعکاسش رو می‌بینیم. تصور کن لایه لایه زیر پای ما یه شهری پر از نور و زندگی که قرن‌هاست از دید ما پنهان مونده. در رابطه با افسانه فرازمینیان و پیوند آگارتا میشه گفت یکی از جذاب‌ترین بخش‌های افسانه آگارتا همونجاست. همونجایی که پاش به قصه های بیگانگان فضایی باز میشه. تو خیلی از روایت های متافیزیکی گفته میشه که ساکنان اصلی آگارتا انسان های معمولی نیستن، بلکه نوادگان فرازمینی هایی هستند که هزاران سال پیش از ستاره هایی مثل پلدیس که در واقع توی این ویدیو به صورت کامل درباره‌اش صحبت شده، از ستاره هایی مثل سیریوس، از این ستاره ها اومدن به زمین و در دل کوه و زمین جا خوش کردن. اونا تکنولوژی هایی دارن که حتی تصورش برای ما سخته، از سفر بین ابعادی، جابجایی ذهنی و میدان های انرژی جمعی گرفته تا درمان های بیماری و فرکانس و کریستال. این مفاهیم فقط تو متون مذهبی و عرفانی نمونده، سینما هم این ایده رو با قدرت وارد قصه هاش کرده. مثلا توی فیلم پرومیتئوس با ترکیب تمدن باستان و بیگانگان بازی میشه، یا توی این فیلم جیمز کامرون موجودات نوری زیر آب نشون داده میشه که خودشون یک دنیای جدا دارن و تکنولوژی های عجیب غریب دارن. حتی انیمه های ژاپنی مثل Children Who Chase Lost Voices داستان دختری رو میگه که وارد جهان زیرزمینی میشه و با موجوداتی مواجه میشه که ترکیبی از اسطوره و علمن. یعنی واقعا مرز خیال و واقعیت برای این افسانه خیلی باریکه. حالا فکرشو بکنید اگه واقعا همچین دنیایی وجود داشته باشه، ورودیاش کجاست؟ روایت‌هایی از سراسر دنیا هست که مدعی میشه بعضی کوه‌ها و نقاط انرژی دار مثل درب خونه آگارتا یا شاید همون تونل ورود به این جهان پنهانه. کوه شاستا تو کالیفرنیا یکی از معروف‌ترین لوکیشن هاست، جایی که سال‌هاست آدم‌ها تجربه‌های اسرارآمیز و حضور انرژی عجیب رو گزارش کردن. تبت و هیمالیا هم به عنوان شریان‌های ورود به این بهشت زیرزمینی تو افسانه‌های بودایی نقش دارن. بعضیا توی برزیل، قطب شمال و حتی قطب جنوب هم باور دارن که دروازه‌های پنهان با آگارتا پیدا میشه
و روایت‌هایی از ناپدید شدن افراد یا احساس بودن تو حضور موج انرژی‌های عجیب شنیده شده. کافیه فیلم As Above So Below رو دیده باشید تا بتونید ببینید که این ترس و کنجکاوی پا گذاشتن تو تونل‌های مخفی و تجربه‌های چیز ناشناخته چقدر واقع‌گرایانه میتونه ساخته شده باشه. این وسط یه نظریه افراطی اما خیلی تاثیرگذار وجود داره. زمین تو خالی یا هولو ارث. توی این فرضیه ما فقط رو سطح یک سیاره توپر راه نمیریم، بلکه همه چیز پر از شبکه‌های تو در تو از تونل‌ها و شهرهای مخفی که بعضیشون اونقدر پیچیده و پیش رفتن که خبر نداریم تا کجا ادامه داره. شهر زیرزمینی درینکویو تو ترکیه یه شاهکار باستانی هستش که نشونه اینه که بشر تونسته صدها سال تا 8 طبقه تو دل کوه رو معماری بکنه. پس چرا نشه به وجود تمدن پنهان فکر کرد؟ سینما هم با این ایده بازی کرده. کافیه Journey to the Center of the Earth یا اسکال آیلند رو ببینی. همیشه یک تونل، حفره یا دنیای ناشناخته زیر دنیا هست که قهرمان‌ها باید بهش برسن. حالا سراغ هیجان انگیزترین بخش بریم. چه موجوداتی واقعا زیر زمین زندگی میکنن؟ روایت‌ها میگن 2 تا گروه عمده هستن. یکی نژادهای مثبت مثل پلیدیان‌ها و لموری‌ها که موجودات نورانی یا فرازمینی‌های دوست حساب میشن. گفته شده اینها ژن‌هایی دارن که براشون قدرت‌هایی مثل تلپاتی رو به ارمغان میاره. از طرف دیگه نژادهای منفی هم هستن مثل خاکستری‌ها، مثل دراکو یعنی اژدهاسانان یا رپتایلیان ها. قرار دارن که توی تئوری‌های توطئه و قصه های سایه روشن معمولاً اهداف تسلط و کنترل دارن. بعضی از طرفداران متافیزیک این باور رو دارن که تمدن‌های زیرزمینی با انسان‌های معمولی تلفیق ژنتیکی داشتن. یا هنوزم یک سری پروژه‌های مخفی هست که آزمایش‌های فراتر از علم و عرف رو توش انجام میدن. حتی سریال Stranger Things دنیای موازی و تونل‌های متصل به زیرزمین رو نشون میده که موجودات عجیبی ازش بیرون میان، یا دکتر هو که بشر و نژادهای غیر انسانی رو تو لایه‌های زمین درگیر میکنه. حالا سوال مهم، اگه واقعا همچین تمدنی هست چرا مخفیه؟ یک تفسیر رایج اینه که بخش خوب و معنوی ترشون خودشون رو مخفی کردن تا بشر بتونه با رشد شخصی و آگاهی بیشتر خودش رو به یک مرحله‌ای برسونه که آماده برقراری ارتباط به اونا بشه. محافظت از دانش، حفظ تعادل زمین و جلوگیری از فاجعه‌های احتمالی. اما روایت‌هایی هم هست که میگه بعضی نژادهای زیرزمینی دم از کنترل و قدرت میزنن و دنبال نفوذ و تخلیه از انرژی منفی انسان‌ها هستن، همونجوری که توی بعضی داستان‌ها و فیلم‌ها دیده میشه، مثلا آتلانتیس، The Lost Empire. اقوام مخفی یا تکنولوژی فوق بشری زیر آب که شباهت خیلی عجیبی به روایت‌های زیرزمینی داره رو نشون میده. یا توی خیلی از داستان‌ها مفهوم نگهبان زمین یا زمینبانان نقش پررنگی دارن. اینا هم به عنوان آموزگار معنوی و هم گاهی مثل دشمن پنهان بشر توی فیلم‌ها نشون داده میشن. در نهایت این سوال باقی میمونه: آیا ممکنه روزی بشریت واقعا بتونه با آگارتا ارتباط بگیره یا حتی واردش بشه؟ بعضی از عرفا و نظریه پردازان معتقدن که وارد عصر آکواریوس یا آبریز شدیم، دوره‌ای که فرکانس انرژی زمین داره میره بالا و پرده‌های بین بعدها داره کم کم میره کنار. اگه همچین چیزی واقعیت داشته باشه، شاید دیگه مرزی بین دنیای ما و تمدن‌های زیرزمینی و حتی ارتباط با آگاهی جمعی آگارتا نباشه و انسان‌ها هم بتونن استعداد ژنتیکی فراموش شده خودشون رو فعال بکنن. اینجا جایی که رویا، امید و فرضیات عجیب به هم میرسن و شاید دنیای فردا خیلی متفاوت‌تر از اون چیزی باشه که الان میشناسیم. خب حالا نوبت شماست. تا حالا فکر کردین اگه یکی از این شبا ورودی مخفی به جهان آگارتا تو مسیرت باز بشه، جرأت داری قدم بذاری توش یا نه؟ اگه یه روز بشریت با تمدن زیرزمینی یا حتی با بخشی از خویش پنهانش ارتباط بگیره، دنیا چه شکلی میشه؟ برای تو آگارتا فانتزی یک حقیقت پنهانه؟ تو کامنت برام بنویس کدوم فیلم یا داستان تو رو بیشتر قانع کرد که شاید واقعا زیر پامون یک تاریخ مخفی وجود داره. این ویدیو رو لایک کن، سابسکرایب یادت نره و اگه دوست داشتی این قصه رو برای یکی که کنجکاوه بفرست. ماجرای زیر زمین هنوز تموم نشده.